سلام، چطور رفقا؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به بازی What Remains of ادیت فینچ. شروع شد چه؟ آها، کجا بودم؟ چی داشتم میگفتم؟ سلام کرده بودم. آره، راستش من نمیخواستم همچین بازی ضبط کنم براتون، چون داستانیه و توشون قراره حرف بزنم و من چون زبانم خیلی خوب نیست نمیتونم درست حسابی براتون ترجمه کنم. با همین نمیخواستم همچین بازی ضبط کنم، ولی حالا دارم ضبط میکنم که اشکال نداره. میدونید من فرضا بر این گذاشتم که شما بهتر از من زبان متوجه میشید و بله، خودم هم قراره به کمک مترجم گوگل برم جلو و آره دیگه براتون نیارد. میدونید خیلی هم جالب شروع شد. میدونید من داشتم یه منو بیاد بعد بذارم بازی شروع شه، خودش شروع شد. نوشتم داره میره عقب. جالب. A lot of this isn't going to make sense to you, آها. and I'm sorry about that. آخی. I'm just going to start at the beginning with the house. راستش من به یوتیوب سرچ کردم برم بازی چقدره. یه نفر توی 1.5 ساعت تمام کرده بود، یه نفرم 2 ساعت، یه نفرم 3 ساعت. Someone had put up a chain link و fence, but it looked like نوشتارم I wasn't the first person to hop it. مترجم یک نفر هیچ حصار زنجیره کشیده بود، اما به نظر میرسد که من اول کسی نبودم که از روی آن پریده. جالبه. آره، ما فرض رو بر این میذاریم که کل بازی 2 ساعته و منم قرار توی 3 قسمت تمام کنم. My brother Milton disappeared when I was 4. It was like the house just swallowed him up. برادرم میلتو وقتی 4 ساله بود ناپدید شد، مثل این بود که خانه او را بلیده. و بله حالا با ترجمه برد مثلا زای عیب نداره. قرار نیست که منم مثل یوتیوبر دیگه از صد شروع کنم. البته نه که آره بابا، من تا 13 سالگی اینجا زندگی می‌کردم، اما اجازه نداشتم وارد نیمی از اتاق شم. تو خونه عجیب غریبی هم دارید بتش. ای بابا، عادت ندارم هنوز. ای بابا. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. داخل صندوق پست هایی مربوط به 7 سال پیش است، بله، که باز نشدن. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. آی چی بود؟ از زمان که برادرم لوئیس راضی شد بر نجشته بودم. دیدید شد یه لحظه چند کرد فکر کنم شخصیتم. اوه چه خلاقانه راسته. حاله صدای من چیز بلند شده هر نقص بهتر یه کلید دستش دید. مادرم در وصیت نامش برام کلید گذاشت. ای بابا همش قراره گوشا بردارم. حق شد چه فکر کنم 10 قسمت هم نتونم تمام کنم. یا دو فکر میکرد که من میدانم یا فکر میکنم که رازی برای بازگرداندن من هست و دوراهی. ما از انسان چی به نظرم من داره. البته ای بابا بریم نمیدوی چرا هر خودم از دشمار رو میزنم زوم میکنی آخه چه کاری. یه تخت تو افتاده چی نوشتی؟ مدت زیاده بود که هیچ کس به این سمت رانندگی نکرده، ولی رد سامه رد این خره هور خره ناهوه با جوز درمنده. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. حقیقت این است حتی پس از اینکه خانه را به ارث بردم هرگز فکر نمی‌کردم به اینجا برگردم. اما الان در مورد خانواده سوالاتی داشتم که فقط بله آنم
این یکی مسیره برام سوال شد اگه این یکی مسیر رو میرفتم چه نوشته های میومد. بله حالا داره خوشم میاد از این بازی، ولی چون اون یکی مسیر اصلا نوشته نیست سر کاری میدونید دلش اومدم این همه رو. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something but زنجل های اطراف خانه همیشه به طرز نارد کننده ساکت است. هیچ انگار میخواد چیزی بگویند اما همیشه انجام میدهند. این ماشین The house was exactly like I remembered نوشت. it, the way I'd been dreaming about it. خونه دقیقا همونی بود چه یادم بود، همانطور که من در مردم خواب میدید. دارید ترجمه رو تا نصفه میخونم، ادامهشم از خودم بگم میدونید. بله. I asked Edie once about the dragon in the pond. She said it had killed her husband. I was 6. It seemed like an ادی odd یک joke بار to در me مورد even اشیا then. در نپرچه ازم پرسیده بود. پرچه چی؟ شش تا آن زمان هم برای من عجیب به نظر می رسید. این ترجمه ناقص بود. 6 چی بود؟ به 5 هم نوشته بود. صندلی. بله ظاهرا این مسیر نیست. دارید آره As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. نوشتی در کودکی خانه به گونه‌ای که نمیتوانستم به Now, as a زبان 17-year-old, بیاورم I ناراحت knew کننده بود. exactly what those words were. I was afraid of the house. حالا به عنوان یک نوجوان 19 ساله دقیقا میدانستم چه این کلمات چیز از خانه میترسیدم. من باز نمیشه و یه مسیر اینجا داریم. اوکی درش رو آقا نه من هنوز بیرودن. ای بابا Crawling through the فکر doggy door کنم used to be a lot مسیر easier اصلی when I was همینجا بود. 11. بچه چه؟ وقتی 11 ساله بودم خزیدن از در به سرج خیلی راحت بود. آقا من هنوز بیرون رو نجشتم. ای بابا The power had been turned off the night we left. بله حتما برق نداری. حالا اینا ترجمه نمی کنیم. For the first time in years, نوشته چقدر چته صدای عجیبی شنیدم از انسان. تقویم داریم 2010. رو باز کن از دلم. I felt like I was home. راست میچردم در خانه هستم. بله کنسرت چه خبرتونه؟ But instead of a family, there were just memories of one. اما به جای خانواده فقط خاطرات. نه هستم میتونیم نم بخونی. در خاطر دوست داشتن لوئیس فینچ، برادر محبوب ادیت، پسر سپید دم خدمات یاد بود. چه چیز گنده میدونی داره چه حرف‌های که نشستن. صدا میاد بازی ترساش نیست. Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. مثل اینکه چگونه فقط یک رستوران به خانه ما تحویل بدهد. بر Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. یا اینکه چطور بعد از شروع در کارخانه کنسرو سازی کار لوئیس همه ما از خوردن پالمو خسته شدیم. آها کارخانه ساختن و بله مشتریشون هم خودشون بودن. بله باز کار میکنه. 51 دقیقه. حالا مسیر فکر کنم مسیر درستینه پس ما میایم اینجا. The table was still a wreck from the night we left. میز از شبی که ما رفتیم هنوز It was like a خرابه. bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. آره مثل اینکه بمب مثل اینکه بمب منفجر شده. صندلی بود فکر کردم مادرش اینجا کجاست. چه جالب داخل پارچیچ معلوم. و پشتش دریاست.
نه قشنگ داد. حسودیم شد My mom was راستیتش. the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. مادرم تنها کسی بود که میتوانست مادربزرگش را در خانه سالمندان چیز کند. چه بود؟ آره چه تصور کند. Nothing in the house looked abnormal. آن There was نوشته. just too much of it. Like a smile with too آه little teeth. نوشته. هیچ موتوری به 6 غیر عادی گفت نشده است. چیه؟ نوشته قاطی شد بکنم اشتباه ترجمه کرد و حرف دو میشم نتونسته معنی کنم. و سری میره میدونی تا کتاب چه وضعشه از Even تلویزیون the fireplace had a گذاشتن روی story. کتاب تلویزیون. Edie told me the bricks came from the original house after it sank. حتی شومینه هم داستان داشت. رفت تو شومینه چطور رفتن توی شومینه. خوشم آمد این چیه؟ بله آرو رو گذاشتن چطور گذاشت؟ میره پایین. اینجا گفله ما هم چه کلید داریم. داریم اینا باز میکنیم. آها چی Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. پدر بزرگم این ضربه ساخت. بله در همین حد بدونیم کافی. خوش آمد از این موزیک داره پخش میشه را دوست داشتم. ما 2 تا مسیج داریم. اول برم زیر زمین. چیه؟ طوریه؟ در باز کنی من بیرون هنوز نجشته My بودم mom که wasn't گفت much of شدم. an optimist, این نوشته but رو she never دیوار. stopped believing that my brother Milton was alive. مادرم چندان خوشبین نبود ولی هرگز این چیز رو از دست نداد که بعدم زنده است یا مرده است. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. مادرم به من گفت که همیشه بیرون بمونم از زیر زمین وقتی که کلید نرفت توش تعجب نشد. یه حال میکنه چه ترجمه دارم میکنم براتون. به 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 خودم. عکسای واقعی گذاشتن. میتونید این بازهای که عکسای واقعی میذارن یه حس عجیبی After دارن. Milton disappeared, Mom مخصوصا اگه sealed up all the بازی bedrooms. ترسناک باشه. آخ باش در من Then Edie retaliated and drilled peepholes. دست من بود. بس ایدی تلافی کرد از سوراخ و سوراخ شد. این نوشته اول رو ترجمه نکردم بخاطر همین خواهش دارم. چرا درها اینطوری هم توشون انبه گذاشتم مثلا باز نشه. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. مالی همیشه به نظر میرسید که یک دختری میتواند دوستی با او تصور کند. حالا یه چیزی بیاد تو تصویر برینیم خودم. باش بدیش چی؟ برومر خوشم میاد. نوشته قبلی رفتین تو میایم اینجا پس. من میتونستم طبقه پایین همینطور نگاه کنم. خواهش دارم. حواسم نبود. پس برگردیم پایین. در کودکی من یه اتاقهایی بود که مهرموم شده بود و نمیتونستیم بریم توش. بله سیف ایدی میدی. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. آخرین بار که تو اتاق ایدی بودم اتاق ادیت پدر. آخرین بار که تو اتاق پدر بودم 10 سالم بود. بله چه خانواده سختگیره. تاریخ هم زدن رو درای اتاق. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. پدر بزرگم سالها اتاقش را با برادر مردش به اشتراک گذاشت. آره میبینید اینجا تاریخ زده. فکر کنم مثلا از این تاریخ تا به این تاریخ مثلا این اتاق کارای داشت بعدش بلوم کردن و تیشی نرفته توش میدونید. خاطر همینم 100 تا اتاق اینطور چیدن رفتم بالا که آره فکر کنم یه مدت محدود از 8 اتاق استفاده کردن.
Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. ایدی به من گفت که هر فنسی که تا حالا زندگی شده توی اتاق دفن شده. بله. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. هر وقت خانوادم از من چیزی در مورد خانواده نه، هر وقت مردم از من چیزی در مورد خانواده میپرسن مثلا در مورد باربارا بدونن. بله. Edie's father Odin built the original house. آره جین بشر این خونه اصلی رو ساخته، بعد نوه نتیجه هاش هم اتاق بهش اضافه کردن. Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. درست ترجمه نشد پس ول کن. برویم. آخ اینجا رو Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. شبی که مادر رفت حتما درا رو گفت کرد. باید من چکار کنم؟ آزان کنم شوار خورد. بذار بچشم. میتونم بچشم. این چیه دیشه داره به چه درد. بکنم باز همزه تمام شد. اینجا یادم رفته بود کلا. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. من زمان زیادی توی اتاق فلان چسب بازی کردم و شرمنده شدم که اتاق مهرموم کردن. چرا همین اتاق رو مهرموم کردن؟ چند پیش در مورد یه چیز گفتم ولی 2-3 سال توضیح ندادم خاطر همین احتمالا کات کردن. لوئیس به من گفت که راههای مخفی وجود داره ولی من باور نکردم. بله. زانه من این چیزی برای این بود. اصلا نرین مادرین بود. باز کن نصفش معلوم نیست هست. معلوم شد مادرم در حفظ اسرار واقعا خوب بود. حالا وقتی آن از چه بفهمم مادرم از چه چیزی میترسید. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. نقاشی روی دیوار ملیتون قبلا اینجا بود. مطمئنم برادرش هم اینجا زندان کرده بودن توی یکی از اون اتاقا. بلند شد چه؟ سقفش تاه. ببینید براش هم غذا گذاشته بودن. Maybe it sounds like I had a plan. با خواندن این شاید برنامه‌ای داشت. But I had no idea what was behind that door. ولی نمیدانم پشتم در چه چیزی بود. اتاق قشنگ. Just like I had no idea where all this was gonna lead. درست مثل این چه نمیدانستم همه اینا به کجا میرود. مالی. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. وقتی اولین بار در خانه بودم احساس می‌کردم پشت نقاشی قدم گذاشتم و بله. مالی. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. آره جمالی اتاق کوچیک داشت. بله یه چشمش هم داشت. I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. ترجمه آره چه یه شم کند بودم شرمند. 1900 ای خاک عالم این برای چه؟ مال کدومشون بود؟ مال کدومشونه؟ برای مال مام بزرگش، مادر بزرگش، مالی فینچ. برم خانواده فینچ. خاطرات از من به زودی میروم اما میخواستم به کسی بگم که چه اتفاقی است بیفتد. ما شروع شده از مادرم بدون شام مرا به خواب آورد. از خواب بیدار شدم و گرسنه بودم، بنابراین به دنبال چیزی برای خوردن گشتم. ای خدا رفتیم توی سالی چیه؟ رفتیم جسم مالی. پس این چیه؟ روحشیم. ای خوش این مالی کچه نبود. ماهی داریم مالی. این چیه؟
میخوای ماهی Thought about بخوری؟ being Christopher, but I held back. ای ماهی بیشور رو نوشته و خراب کردی. باش سر حالی تو اتاق وحشتناک. آی خود بارش نشد یک تو نه ها. بریم اون سمت ولی بذار تو نگه The میداری. gerbil food was dry, but I didn't mind باش it. سر غذای ژرپیت خوردی. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. ازم دیر شده بخواب. چه کتولای I kept eating and eating. بخواد سرم میخوای خمیر دندون بخوری. شد ماهی ها نخورده میدونید. این آره I نبخور. ate a lot of things that night. دیگه یه چیزی خوردن داره میدونید. Then I heard chirping outside my window. حالا میخوای اون بخوری. It was a barn swallow going back to her nest. پرستو بود که به آشیانش برگشته بود. بیرونم گفت کردن این چیزا. I was a cat. بله دور میشد. اگر برم نبخورم. البته احتمالا هنوز آدمه. ما این توهم زده خودش رو داره گربه میبینه. آتا چطور گربه هستی که نمیتونی از بدید. باید شرمنده خورش. I tried to be quiet, but the bird was really scared. من به کنار من چرا این صحنه دارم خیلی آشناست. یعنی قبلا ندیدم یه چین بازی ها بره که گربه Mom and شد برام Dad آشناست. didn't even look at me. روی ببینم هنوز خونه آره میبینید هیچ اتاق ساخته نشده. این زدشونه. آره پس این زدشونه. بچه همونی که عکسش توی تلویزیون بود. تلویزیون چیه تابلو بوده. خاک سر I jumped and I almost got her. مثل آخ شرمنده. ببخش بروین I could tell she was getting really tired. چه پرنده Now I was پررویی in هم a big هستی. tree. یک کوچولو I پرواز promised Dad I میکنه بعد wouldn't یه جا climb it میسته. anymore. All I Alright. cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. بله مالی مرد. Suddenly, I was an owl. نه نمرد. First, all I heard was the wind. بخت شد. Then I heard little teeth nibbling in the grass. آی ویل کن. نمیسخرم کنه. خرگوش خورش. آی شرمنده میدونید تقصیر من بودی. چت خرگوش نمزاز. دوغ بودن هم سخت ها میرسید. چی نمیگن این دوغدا بی صدا بر میزنن و هیچ نمیشنوی صداشون. صحنه وحشتناک. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up and I didn't bad. chew one bit. Then I flew off to find قورتش هم something داد. bigger. A mama rabbit. خواهد شالیم به مادرش هم بخورید. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. بله
برو. I rolled off a cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. پایین. بله. به بازی جذابی. سوال بچه من چیه؟ این بابا I wanted گناه fat, داره. juicy نخور. seeds. I tore off her flipper and it tasted really good. ببینید همش به خاطر نشه خمیر دندون خورد. پس یاد بگیرید چیه هیچ وقت خمیر دندون نخوره. توهم میذارید. Grabbed on tight. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. چه صافتی. Now I was a monster and I smelled people everywhere. مثلا درست میره مثلا. چی بود زیر ماش؟ I was big, but I moved real quiet. اینا هم بخور. من درازه. I wanted to stop, but also I بس didn't. یعنی چرده. حرفم تهشینه. آقا سلام بود اینجا هم آدمه داشتم بالا رو میدم شده. آقا ملبا رو نخوردی. برجشتم کنه همه آقا بیا بالا. یه نفر رو نخوردیم هنوز. After آج the last برو خدا passenger, I was ببخشید so hungry. درست نه. And across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. صحیح ازش نکردم روزم چی میگه. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. چشتم خونه حالا گره آدم شم یا گره خودم رو بخورم. I got closer and closer. گره خودم رو بخورم. ماهی من بیاره میتونم بخورم. ماهی باید شد. All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. مسی لذیذ مالی. بگو ایجا چرا در اتاق I'm تا not sure چیز if I believe کردن. all of that, but I'm sure Edie would have. من مطمئن نیستم که همین این کارها را باور کردم. من مطمئن ول کن.
آخ توف توی این وضعیت. دیدید یه نوشته اومد بغل صفحه. اوه سیف شد جایی. یه لحظه ببینم ببرم دوباره، بعد دوباره برجردم شد. راستش نه، گفتم به نظرم تا کافیه. دیدم 40 دقیقه سرم زخت میکنم و جه ماینکرافت هم نیست که بخوام 100 تا کات بزنم بهش. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و از این سبک ویدیو هم راضی باشید. منظورم خود بازی نیست، این سبک ضبط کردن خودمه که هیچ حالیم نیست و دارم با مترجم میرم جلو و بله بی خیال. امیدوارم که تونسته باشم وقتتون رو ازتون بگیرم و تا اینجای ویدیو با من باشید. چی دارم میگم ای خدا. خداحافظ، بای بای.